سلام علیکم دوستان تم دیورین انشالله فکرید سلامت تم تن ساعتت تم دل بیغمه فوق وقت از مولا تلعبم خب نورم و نصیب شد دیدم مرد ونم بر چق کنم خب مند فهمید ده مقابلین فوق وقت تاریخ قطع فرهنگ قطع مشخلق زندگی قطع جامعه شناسی قطع خود شناسی قطع ارگو آدم ده خود شناسه خود زین تا خود فهم تا خود سنفهمد خود جامعه تا نفهمد خود جامعه تا نفهمد یعنی ده ای چیز تا نفهمد نرم خواهش شد یه سوال جواب ده و تا ده موضوع قطع دوستک چق چی دو فوق وقت دوستیم پیخسین ده که تاریخ ماشه چیز نفستم دوستین تاریخ فهمتو هر خلق کرد هر مرد مرد هر آدم مرد ادلا بخش در کمر تاریخ یعنی ده ایکو هر چیز سنو جید شجغل سنو جیست مو سیاد یقالی چدت معلوم نیست پدر تام یک خود تاریخ ده یود سنه جدید جوید سنه فهمد یک مشج تمس زندگی چی دو نوردید دید خود زندگی تران تر پروی است و شمنیت افاقت و بدرد تا اجت به نفهم دید تران یو کشت چیر یو کشت بعد جات ده مش باید تاریخ فهمم تاریخ ای چند پادشاه یا ای چند امیر یا ای چند سلطان ای چند پهلوان ده دیو نومین ویتخو دیو دویسین دادین چیر چوش دادین دیو وطن کالیز بودش نست تاریخ تاریخ اصل غلده اصل فراخته تاریخ حکایت تو خلقند و جوی از کادند تو یادچ ترکات تو ساوه تو دادت بابین چیر چوچ تو سرزمینی ده تو تیمان زندگین تو دادت باب تچوچ یو کادند بعد تاریخ دست که نست ده ماشج ایدم تاریخ درون زندگی کنم نه خود تاریخ فهمم خود ایدم خود تاریخ قطع تر دیگه مردم نشتیدو دیگه مردم خود دوشتو دیگه مردم خود فهمون تو مردم ماش فهمین ایتسیو تاریخ بعد ای دوست ایمیتی سواری چود بعد خود سوال خود بطه مثل جواب داد نالا ماشم از کایفتش ماش پامیر خلق از کایم ماشیتش تو چیز فکر کنه از کایم ماشیتش یلو دیده یعنی دیست که جواب مرده دیده شو فکر کنید دیده آدمین تاریخ ترنگ چسین در تاریخ یونال ده اون دیوز فهم ده ماشم از علموتیتش تما چسید ده تاریخن هلموت هرد نو 800 سال قریب 900 سال اما ماش تاریخ اکرده جای ده نور پامیر ده تسلیوام فقط پامیر ده تسلیوام اسی از گلومن تو وخونیت ارید ماشر بیشتر از 5,000 سال دیجات بعد ماش باید تاریخ فهمم
اگه ایده 15,000 ساله تاریخ چه نفهمم باید ده یدید 1000 ساله تاریخ باید فهمم 2000 ساله یا کم دستی باید فهمم. بعد میگه چلوف دیده دوستین تاریخ یکم مذهبت نیست. یدید لپس مذهب درونند شبه ما دادم. دیگه فکر ما کمی درو ماشند که ماش تاریخ اگه ماش مذهب قطعی ماش دین قطعه. ماشند پرو اسم دینت پرو اسم مذهبی ماشند شیت نورسا دینین گیم ود مذهبین گیم ود ماش دادت بابند. دین اد آدم خوبت دخورد انتخاب گشت خوبت دخور زیست یه جویان زندگی سکنه لپس معلوماتون در باره دین زوید تو دیگه بسر بشان دینی شکر خو در تلیوی در مورد کم بشان ده من یک منور دنیان ده آدمین لپس معلومات زوید دیو دینین چیزی و با تلیوی در مورد می کم دین بشان ده مذهبین درونه مس چیزی خود تلیوی در مورد می کم مذهب بشان ده اما یکم مذهب ایده یو به خور بشان سلیو دیگه دین یو خور بشان سلیو یو به تاریخ نیست یو به باور یو به دین باور به مذهب باور اما به تاریخ نیست. پس ارماش وطن مس یکی وقت ده اسلام سیاد یکی وقت ده اسماعیلات سیاد ادماش تاریخ نیست ادماش باور ادماش دین باور ممکنه ده لپت دوستیم وی اینه ده اکشج یکی باوری نوی ونده که در اسلام ایرانگا چسین یا پی اسلام باور وی ونست یا در اسماعیلگره ایرانگا چسین حکمتی ایده اسماعیلان رو تصفامه بیدیست که ترمینه چسین ایرانگا چسین یا ایده اچت باوری نیست همو خود تاریخ فهمین ایده اسکادن نیتش چایم ویتس سرانگین تو ایگنوریتیاتش تاریخ ایده جاد فهم تو ایده سرانگام ماش نور ایمایی کودند اکمی زمات یا ماش نورتسا منیم پومیرتسات ماش هم یودن پومیرتسات سرانگام ماش یودند اسکایم ماش یودن پیداوست چیزر دم میکودن ریدش. خب در دوستین در لپث تاریخی شاید در کور کتابی نیده وادین از قدیم رید جنسا ویف شاید در کور بعد تاریخ دستگنست ده تاریخ خوبت درد لفت یا من نوشین درو خوفنون خلق یا روشون خلق یا یزگلوم خلق رو مادین اسفلون جویانیت شو اروی میکودن دی نیست خواهم فقط میف تاریخ دستگنست تاریخ تا تفسیر کنین تاریخ تا تعلیل کنین انالیز تلیفین تو تاریخ انالیز نکنه وم تفسیر نکنه اصلا من تا نه خود جوی تو من وریت نه تا دیگه مردمین ده تو پالر دین سویف جوی تا وریت تاریخ مردم تاریخ خو معاش کرن دیگه خلقین خور تاریخ سنوش وم شایدو در کور اما اصلا وم تفسیر چیدو در کور چه سید یادید ماش قدیمه کتاب یا اویستا یادم اویستا درونن یک بار خوشی کرم اویستا راستا وقتنا لیفتی ده من پامیر خلق من خوفنونی خلق اما روایتینی نمایست نقلیه نیست ده اگدیب نقلیه قطع ماش دیو تفسیر کنم دیو درونن خو شکرم سیدت اویستا یست اویستای قدیم یا اویستای باستونه یست اویستای نو یا اویستای جدید یعنی ده دو کتابه دی یکای ده قدیم تا
یا پرو از زردشت نوشته یا برابر با یکم رگویدا کتاب ده هندوستانی نویو دینی کتاب همونیم رگ ویدا یا سانسکرت زفته اما اوستای زفته بعد چه سمیده ایدم اوست درونند چیز گپین دید بعد دیو خود دیو چه سم اویا ماشا میکتر دیو یستا میکتر دیو نه بعد یاد اوستا خورد اوستا بعد چه من دم اوستند یشت ها خو بعد این یسنا آخو بعد ایدیو درونند ارچه دیو می دیو درونند ماش ایده خو خلقن دی خصوصیت فکرم سر پرو از کادن چسام ایدم است اوسته قدیمند اوسته قدیمه ده پرو از زردوش نوشته سیت دم درونند یک بوچسام اویا ماش خو وریم یا خود نوریم ماش میدن یست یا ماش میدن نست قدیم اوستان لövde de اوریوین دی سرزمین یا ایکو زمین ده دادی نمرد زندگی چوچ یا من دیم کی دو سیت یو کادن از کادن یو ویفردو ویفانتو بعد دی باورین چیشتو بده به چیز دیوم باور بودش چیز دین داد ارمت چوچ دیو قده بعد خود رونن دیو چیشتو اوستان لövde de ikit جای ده یکمین آریایین ایدر زندگی سرچه چوچ اید هرات مرو سوغد خورز ایدیو بینر دید یعنی ده ای طرف دین سوغدت خورزم ای طرف این در مروت هرات ای باش سوام برستد خریدات خودش سم مرو نور تر ترکمنستان مری هرات افغانستان غلط مثل هرات بنیم سوغدت خورزم تر ازبکستان غلط مثل خورزم سوغد توش چیز بیدجم بود ادش زایرا ورودیم و لینین آبادین داد بنیم سوغد خو البته دیگه دوندی که کیدن سعید نیست ایدی درد غلدیت فراختی ده تر ده سمرقند تاشکند بخارایت داد دیدین بعد دیو سوار جای ده اوستای قدیم نوم سجیو دیو درون خوشی کرم آها فرودم خوب اما یودند ما پومیر یمس دیو درونند پس ایکم خلق ده یودن زندگی سکشت یم آریای خلق یم خلق آریای یدید سمیت ورودم خود جای اما شد چه سمیده اوسته هند آریایی یه مردمت نیست ای وطزف دیون نیست آریایی نیست مادها پارتها فارسها سکاها بعد فناگا قومین دیو درونند شش ماش بعد چه سمیده چی دوم یک از دیو قومین ماش یک از دیو پینز خو آریای قومین اوستا درونند زیاد چی دوم از دیو ماش دید سرانگ چه سم دیو باورین قده دیو زف قده چه سمیده ماش زف تر نورینج فورسه مانن نیست فورسه جنو نیست خب پس مجزه فورس جنوب نیست بدیمز نامید ما سوام ولی بهم دارم مجزه فورس جنوب نیست ماشم پس آریایی نیست نه یادم دیگه قومین دیو زب چسم یادم تگفته ده تاریخین لوین ده یوس آریایی قومین ده ویبنم سکیف یا سکیثین یا سکا
وادين أوريوي قوم أمو ويفزيف فورسينت مودين انجنونست إده وادين زبوين زيت كوشونيونت يفتليونت شونوماند شغنونت أها إما بسام ماش ميك مات خلق إده وادين أوريوي عم يست أمو ماش زيف فورسينت مودينت ديف جنونست خب دي تفسير قده خود جوی هم میسپرود خود زب هم میسپرود خب یادم چیزا میده ماش باورین این چیز آریایی این باورین ده وی فندینی دین باورین این صفات وی شیدو خلقته وی مقایسه چیدو خوی درونم برادو آریایی اینند یه خدای بود اهورا ويبدرون ديفت خداينگا يوس ويفن بود مهر یا مثرا پس چه سمیده؟ اکس دیو ترماش چیز ایدچ بدم مثرایزم شویم مثرایزم شویم یمن لفت ده خیرد ارمت چیدا مثرا خبت ایوس خداین ده یوتا سارکه پرو اسخیر خو عربات سوار سود عربای ده گردونا وم سلیفین وم تصور سود افت اقلیم آریایر ده یونوشت آرمان از شیطان دروغ پلیده پلشته دیفقته ده یوزید کشت خب یدن چه سمیده؟ ماشند خیرد ارمت چی دو فوقت ماشد دویم لده پرو از خیر پلچی دو باید از خود بیرد اندزید هر آدم باید پامیره پرو از خیر یا از خود بیرد نشتیست بس خیر نشتیدوات ایچای باید در خود بیریج مابید شوفجم مابید چیز جد ده مرد پرو از خیر نشتیست یوتا براو نشتی بعد این لوده ده اشتش مثالی که باوری ده سعرخیزه ایدن تا رزقت روزه باشکنین تو اندیز وقتت تو رزقت روزه ترداکین یعنی ده اید باور ایک اسمی مترایزم یا ایکو مثرا ترماش ده ایک باوری ویفنسه بود ده مثرا تا پرو از خیر نوفد یا خدای حادت پایمونت خدای ده دروغین قطعی ذات کشت پلشته پلیده که هر چیز آرمانیت زدی قطعی ذات کشت تو نشته تو مثل قطعه چیزی ده اویستیاند خلقت لبخش ارمت کار اهورات کشت به یاردم چیدو به خلق یو نکشت لفده ده وقت اهورا آرمان قطعه سچود فراوشیین ام شاس پندینت مردمین از اهورا امایت شد ایو آرمان ده غلبه شد سید ماش فرهنگند خلقت ارمت لیوام خلقت خدای یعنی خلق خدای قطع فهمم خدای برابر اندفهمم لیوام خلقت خدای خب از این دندم فهم دیده ماشا آریایه هیت ودش ماش باوری ده اکت خدای ده میثرتا ایدی دو مقدس آویستند تصوش دیگه این تصوش ماشا میسید ایدیسگه مقدس بعد یادم وقتر اویستن لفده ده پادشاهی نومنجیو ده ای وسوی جمک یاما یا جمشید
هندوستانی زفته یعنی ده خدای رگوه دایه ات خدای اوستایه. ام هندوستانی ندید پادشاهیده. اولین پادشاه ام هندوستانی ندید پادشاه ام ایرانی ندید. اندو ایرانی پادشاهید. بچه سامیده چیر چوش سندک در قریب خوبنم. لفت ده اهورا ورلود ده زمستون تایود خش گنده شتا زمستون تایود. فوق چیزت زیند فوق چیزت بناست. تو یه غارموز نوم اوستاید واره. توی واره موز اده اکت هر چیز بشاندین سا دیو پلیدینت دیو ارومت دیو لاک دیو معرف ادیک دیو بشاندین نیکوین دادسا سخین دادسا دیو جام که خو اکردم غور درون دیو لاکی ده دادس شتوی معمری. خب آیا غور ده بکو ده که بوی ترم سه که نه غور اکوی ده یه مالایو باشه چیزی ده یادم میده خب پومیری چید ده آیا ماش پومیری چید یه غور نیست چیزی تستیر یکو روز تا یکو روز یکوه واره یندیو به غیف ام بوی غیف کوز غیف ام غورم به غیف آدمی وردی نیو اریدی داو اما ایده ستور دیده کاوا بیدین دیردین چود دیوه بعد ایده خو چی دشه چی سامده چیزی خو قدیمات شدین هر چاین قدیمات شدین لب قدیماین سوینش دیده فهمی ایده ماش قدیمات چی درونند دی پالین دی ووخجیز بود ایک دی ووخجیز دیویمس در چید بود زدون دیوه در چید بود ایک دی چی درونند چاخه نرد جیتسک بود ایدم نخ ببیریم کرسات چین خو چاخین انتریویت ایدویو چاخ جیتس بود بعد یکه زولیک ده بود ایک دی دیوین دیت نوتسده ایک در دی دو پیچا ایدیکی دند ایکی نخک تا ایدم نخک ببیر جیتسک میلیود تری دین ایدی زولیک شگینت وارگینت گوجبوتسین انتریویت دالیدسته مول غجید بود. دالیدزند ستور غجید در دالیدز بود دیوه. یعنی چیزی دیده یکو چی دیده اهورا جمشید در حکم تسکیش دیده ای جمشید توی وار موز. خو وار ترجمه اینده چوش در غور اما وار ممکن مالا ونوم وید ممکن اوستایت چید ونوم وید بردی هم هر چیز ده ترجمه کنم خوبت تو به موز خو بعد کس دیو حلالند کس دیو هر چیزی ناف آدم دست دیو چه کس ویو ده زیون ویون سه ویو لاکه کس دیو ده آدم ناف چه یک دیو زیز خو دیو تو یک جوکی ده داد مامرین چی سید؟ چخ ناف آدمرد چخ جیسم اسماشند. وزد مغند ناف وادین یست. جو ناف و من یست. وان ووخ در ووخ جیز ما جیز در جیز زدون فقط این داری است. اما دیوغف فقط در چید. اده ایت سرما شتا یخ بندون تسود. اده تروچ تنشتیدو نبوفت اگر جیز یا ووخ جیت دوسته که درد تسوین تو پس ووخ ستوت نورده پس جیت ستوت نورده خوب تا اشتای کرخ ساوه تا ایونی تاس مغزونجه مرید بعد چیزی دیدرونند کتار دیدرونند جور هم دی کتارند کشت چید کشت همه دیده کتار درونند خو پیخ پختن کنین هم اگده
آتش کدای ده دیوانسای ده عبادت کنه نگدم چیدن اگده شتاین ده ایتا چون سال دوام کشت ادکیدن خو عبادت مسکنین بعد دیگه چیز مار نسام ده نور جای دنیان ده ارتسوندین ده سخت کوچه ندیف کوچ بس کوچین سفروج یه چیزی نفروج ده یه دماش چیدن جنو کانالیزاتسی ود یا کانالیزاسیون نست چنده ماشین یاست قدیم شدین هند اقدر روز ببیر یه خدار جیر جنو جیریم بود کوچم مدیننده بود خدا دیمم ایده زمادی نری چین تی آدم سینا و این داری چین خو دادیم جیر بوی دغفته چون دیم چست فکر جموز دینده جرای قطع دادیم اقدام جیر لاک شد کوچ اکید کوچ اکرده چین درون اکده چینند ترواج پوند کس دی چی گمس نگی سوسوف ترواج نگی تیستا کانالیزاسیون اده جات فود ده اکید شتوید تسایوست ترواج نشتی دو نبافت خو پیچی کیدن زنیین هر چی گمس اکید آدم در کارت سفید اکزیدند اکید شست دید اری خو ایده کانالیزاسیون نشتیس خو ایده تیس ترواج نتا ازی بیود نتا وای قدیم چدین این سواد بهارندین یا تو دادین ایدم جیر بته توی دین ارید آبشین تارتین د توزای این چوت خو دادین خو خوشوی د توزای چوت وینم چوت بشینه د ازی در بوی مایو دا ادو سوت قاق و ایگه زمستونر از دی استفاده کنی روزت ده ید ده انجیفت ده ماشر دویست ده خو پیت زنه داوی نوردود مردم خو پیت مس باید خو چیدن زنود خب مثلا یاد ممکن پیشتین شات اما شاتین سات جنی جنزاخ وودین چودین اردیک از دنیا خور چود شات که ماش چی دویست خوبه ده اشم قديمة خلق قديمة لاب قديمة خلقهم إذا ما شرط كده خبث إكده دفيست إكده درس ما شرطيت إذا إكده ماش تشيد إذا نور مثل ماش ده درون سنة ثام أما ماش مودرن ده تشوفش هيد يكو تشيد ده جمشيد خو وقت تسليف ده شيد خرموزي خويت تسليف ده تشيد إذا أزم يفريسكي نقلين فرق كشت إذا من سليفن درو توفان نوح سطح بدرو كشتي نوح ده في فرق كشت إد جمشید مردم رمودی ده مردم ده تمام میدیس که چدین خورمازید یه چی ده تد نبود ایده اید یو وید خو فقط که مردمیت خو ایده خو مولت خو ستور قطعت خو فقط قطعت اری جمس خو اری دی چیدن زندگی چون نیست دست گید دنجا عقل مست جای نیست اما تانی خورد ایدیس که چدین نیست ایده جنوبی ده از شتای نجات ورین اما ایدم کشتی نوح ده کشتی نوح ماش سوالی را جواب داده و نوردید ایگنورینج آدمند ایده ماش می عصر 21 زندگی سکنم لب سوالی را جواب داده و نوردید خب نوح میزد کشتی بعد لرده ده از ایوان فرق من نیست اما جمشید لرده ده ایکس ویو ده نفت تمرتسوید فایده تمرتسوید ویو زید خوقده اما من لفت از ایوان یه جفت خب لب بشند از ایوان از یه جفت شیر یه پلنگ یه ورج یه ربز یه وز یه موش دیو فقط وود خو نوح ویرده دیو کشتی اما یه سوال پیدا شده پس ایک دیو گوشت خوری نرد ایک دیو جیوداج ایوانی نرد دم شیرت پلنگت دم کفتارت دیو ورجت ربزت Jurschat, ik deed waar de goef dat skadam wordt. Oh ja, dat is me waschhoren kate, waschgoed. Goeie taraf.
وحی بر یاد ده تو کشتی مزده توفان تسویت خو یه روایت قطع عرا سالیا دوم کشت روایت قطع 900 سالیا دوم کشت خواهد سویم ویده ده اگه عرمیت مسیحت سوید ایت سوال خود جای ترسته ده پس اکه نو اک دیو گوش خورین دی گوش دست که بود یدن جواب دمر نیست دمر تا جواب ده دو نواردین اما ماشند هر سون سوال در سوال تو پیشته اکید ماش چید ایده فوق سوالین رو جواب دید ایده ماغند وام جوی ماغت وزن ویف جوی گوجبوتینم ویف جوی شگینم ویف جوی اوخجیت جیزجیت زدون هرچه دوم ایک دون دیت زیدم فکر چوجد ایکید خاطس خو پیت زنین ایکید خاطس ادگمس نشتیست در وجدیست ده دون دیت زیدم فکر دی چوج مکشتی نوت دیف سوالی رو جواب داده و نوردید ده سوالین جواب دیون نیست بس ماشان سر قدیم خلق خب بعدم دیشه سر قدیم خلق و باشش خب از دیگه خلق جدا بزنمو هاي تمانی تید نیست در رو ماشم شه سر قدیم خلق ماشش دیگه خلق اگنوریر فت کنم دیگه خلق رو قبول نکنم دیگه خلق ماشد هروی ده فکرت ماشد نو در کور دقت زندگی نکنم نه خود تاریخ فهمم خود جامعه فهمم خود عقیده خود باور خود فکرت فهمم خود در بزارایت بیغمت یادم دیگه مردم قد زندگی کنم دیگه مردم درون زندگی کنم آسی چی خوش مثل ندارم همون نور میماش زماننده ایمه اصر ماش زندگی سکم ایلاوین ایک از نی خوش دارین ماش همسایین ماش دوستین از نی خوش دارین اد ارگو ماش خو تاریخ تفهمم گویا هیچ تاریخ هر ضرری چیزی اگر ماش خو تاریخ تفهمم خو تاریخ نوشتم اترو خو تاریخ نقل تکنم گویا ایده توجیه خلق کرد الله ضررید گویا ازبک خلق کرد الله ضرر گویا ایده رو ماش همسایین پشتونین رو ایده دیوردید الله ضرر بلوچین ضررید نه برو هرچای خو خلق فهم تو هرچای خو خلق مطالعه چیدو هرچای خو خلقم و تاریخ نوشتو هر خلقم و حقید تو مساو خون نوش از مساق مونده خون نوشم اما اکردم خوند مماچس اکردم خوند از دروغک جای مرماداد اده از اری نوی زمتا تو بزور اکری موید بزور برغام دا دید اکر ممو تاریخ نای دسکه نای لكن ده مونده تقول كشوز تاريخ از ارم بشانده وزم بشانده ارم دیدم بشانده ارم جوی سوم پودروز ارم خوز ونم يقول لا ينك مو تاريخ يكردم خديان دك ينك درون مماچس ورود ي دولة زندگی تو قتی کنم ي دولة دم شريك سيبات دخت برزم اما مو تاريخ مخلق مباور اما اگه شد تو یادیده تو پشتون تو تاجیک تو ازبک تو قرغیز موقع میسی کردم خود تاریخ سویده وزاری جای نساوم تو بزور یکری مو کخلاکت ویدی کری من داری جای نست دی طاقت از نوردی از باید لاک مویده از خود تاریخ شکرم بعد تنگ نظر آدمین خوند نفهمین خوندیم بنیست خویم بنیست خویش نکنه ماش مس فهمم خویش نکنه ماشم مس ود خویش نکنه ماش مس نوشم دیجات الا ودا مینرد ادگابین خوش نیادین هلا ادگابین صفت دیو الا ودا مین دیو رو نفهم محل چیگرایی لوینت رو ناسیونالیزم لوینت
Ika div luvinat. Ro div ma luvit, ro dadin galbashan nist, divar galba. Divar tsawach wachiot. 5000 سال نگذشت. 5000 سال دیوار وقت نبود. شش کم دیوار وقت نیست. شش کم اسقال ماش یدین بازوری که می دوندی که یه برگوچک تاریخ اینجا چوجی کردم درون ماش ویدین ترا ماش جوی نسام بازوری کردم ماش برگات دادیم. نه دیوان میشه دی وقت. دیر دیوار سوت دیو لیفت آورد. دیر دیو نوشت آورد سوت. باید دیوان ماش وقت فهم شد. باید دیوان ماش وقت هم خوشی کوجت. وقت هم ماش باید خو وروجت. اما یه چقدر ماشن دشمنی دمانی تید نیست ماشن ده خود تاریخ فهم ماشن دیگه اینقدر دشمن نه دیگه اینقدر هم دوست بعد که ماش تاریخ خود تاریخ سفهم ماش امسایه مسبادیت دیگه خو اقدام ماش تاریخ درونند دم تعلیل کنین تفسیر دم تگین خمس ممکن ورین بعد دوستین مقابل کیدم بوده تاریخ التفسير تشيدو التعليل تشيدو تاريخ تروستو بخبط تورناليفت تو باید کتابیم شوی بعد خو یکم پیلا چخی جنو خو گرگوشات تانتو تا بعد خبر سویده تو در خو غلیف درونند دست که مثل در کور نیست اش باید در مردم نشتیم خو تاریخ قده خو فرهنگ قده خو زف قده خو ایومین قده خو پوشوق قده خو موسیقى قده زیومی که دیده مذهب غلیفند جای چیده و خود در کور نیست مذهب دی باورد در مذهب ذو آدم ده ماش زنجوام یکی آدمش میدوندم ماش زن هرچی دوم ماش یه فکر مذهب ماشن یه وقت مذهب ماشن اما ماش فکرین این رنگه پس اقدام مذهب غلیفک درونه خو جست ما کم دلیو مرونای ماش هم ماش میکم ماش مذهب ماش تاریخ ماش فکریم نه یا ماش باور هرچی پیکسیمو تو باور چیز روزم اسمویله خوشتورد ایده تیموزی است خوشتورد نمیده رو دنیای آزاده به تو مذهب من کار نیست به من مذهب تان کار نمیده اما ایکم مو مذهب ایکم مو باور ایکم مو عقیده ایکم دنیا تیم روز اما ایکم قطعی است فهمم و ایکم تیم فهم قبول میکنه ایکم دنیای پلورالیسم سلوین یا کسرت گرایی یا لباس یک جو زندگی چی دو میتونم فهم مذهب ده معنی تنست ده ید خلق از یک دیگر جدا چیدو مذهب ای باوری دی باور فلسفی درونند ید ما مذهب ما درونند ما خدای ما درونند ما دین ما درونند ما خدا شناسه از یک خدا شناسه فرق ما تصور از خدای از یک آدم فرق و یک آدم دیگه اسم فرق و تصور خدای فهمتو و تصور دین فهمتو و تصور پیغمبرت کتابت امامت دی فهمتو از یک دیگر فرق کشید دادین فوق خلق نیوت نیست اما ماش پومیریگره ماش خوبنانیگره ماش روشانیگره اید فوق نیوت اید ماش خون اید ماش DNK یا DNA اید ماش فوق نیوت نمیشد ماشم کس دی خون اندام دیتا ایچه اسمش زشتو نوردید نور ارتان امام زفت نقلت ساکن امی کم ماش زفت سن یا ماش در یک دیگر قریب گشت از یک قوم ماش لود یک قوم ماش یک دی دیگه دی یک دیگه فهمم اما دینت مذهبا یه نیست ام مذهب ام دین ورده دیده است چند ها خلق وین مذهب تا دین دادین تو DNK درونه نیست دادین تو باور دی و تو خوبت خود قبول شد هر آدم وردی دیده ذو ورو وین دی و ذو ورو دن ذو دین وین یا ممکن دی وست ذو ورو دن بی دین وید بی
بی خدای وید به خدای چت باور نیست. خب دوستین ید ود کتتی کس ده مسئله ده ماش جوانین مدوم پیشتین ده ماشم اسکایتش لودم تمرده یورو لوده ماشم ظلموتیتش یا الافگا فکر کنین ده ماشم قومی دست نفهم اسکایم برسیستنه تیاتشن مرید نای ماشم مرید لب قدیم آیا مریدت بعد چیزر ده مرید ریدش این سوال میز دمر باید جواب بودم دی چیزر دم اکرید ماش ریدش ماش بابین ده چندینو پشتر پرویف سنجاوام 1500 سورتا پرو 1000 سورتا پرو و این قال شهر درون زندگی نشود یکم نور ده ماش مثلی فهمیده شهر نشینه یم قال بیون نبود بیون قال چوپونه بود شبونه یا گلداره بیون هر وقتی دیوی مولرد ویف ستوررد ویف ورجینرد ووش کام دیدی سود وادی نیدی اندوی دستی جوی تر ایگا جوی است ایگا جوی تر ایگا جوی است خویدی تین کوچین شده تا ووشین شد باشن طبیعت دام تین مدیوم داد اما لوین ده 2000 سال پر از میلاد مسیح ایده منور قد تنجاوه هم سوتا 4021 سال یا لبده از ده تر پرو ماش خدیر بابین ده خزررد یا جنوب روسیه کاسپیسکی موری در ده تلوین ایدم دریای کاسپیان دیگه در دین خزررد دیگه در دین زندگی سچوش ایده اسکیفین ایده نور روسیه میشه اسکیف خلوین ایده ایدیف قطین سفیت اندیت سیغو یلا ویدیوین تیتستر اوروپا یلا ویدیوین یادچر آسیا اما ایده چیزا دیم واتر اوروپا تیتس چیزا دیم مادر آسیا یادش ده علت توش چیز غال معلوم نیست اما ایدو معلومه ده ماشن دین سفیت مادین ایده خمولت ستور پیدا و جات ده اسم بیده ده طبیعت تروان دریولاف ترویج ووخ زورده بیده ده ووخ ترویج ایدین تو یدین یلا ویدیوین فریب به پامیر به پامیرن دی فریب شی چیزیت ده پامیرن شاتس فریبون ارجون دی شاتس سوید اما معلومی ده اما جنگال ارجوین جنگال سوید معلومی اما میوه ارجوین ده ارجوین غلی ده یمند کود سوید یمن جنگال یمن شاتس یمن میوه خب یک ده سکویه ده فرضی غلیدی ایچ هایده نفهمده آیا ماشم حقیقتا سکو یا ایده یک قوم بیام اما تاشه چیزی ده لبده عالمین ده دادیم باستان شناست دادین ایده گب قطعی ده رو ماشم سکویه ایده سکویه ایک ده خمولت ستور قطعی ده فریب دیم به پامیرن چوفتین ده خدسی دن فریبون میوه ایدن یاست اگه شد تبت زپیستید میوه از کادن یاد میوه تفوکا جو پرنده ین وین پرنده سیودی جون تا میوه خیرد یا تا یود بیتا پتهود خوزبا و یا تا ایده ویدونج ویرد تا اسوام نولند ووش خو هر زماد تدید خو یا بی بنست خو تا رویدید تا سیود خو بات شدس دوید تا سیود میوه خدا دین دوینت یادیم پومیرن دوینت دین شدس یاست دریا دن یاست جنگال دن یاست جنگال درون میوه یاست ات فقط دیورد سبب شده داد باید که دن نثین شد که دن دن وست وستا یندار زمادین خورد کش درو چید زد وستا شهرنشین زندگی اریسود اما بعد از دیو دامتین واد گمس دیو دامتین سواد وادین دین دوین تری روح میور جوی رویس ماشر گا جوی نست دیو امروین سواد وادین نلف گا بجیفت توی دین تر اندوستون
تویدین ار بالخ تویدین تر ارات تویدین تو ایرون نورینجیت ده فقط هنگ داد آریوین لوینه ده بعدن یتشنین دادی کردی فلوتین کردی جوین بعدن یتشن دی جاتا مشاری رید دی اونجا دی کری اک وادین کری سفد دی اکوی ورد میوا اری وود رو واشوی ویون ار وود شاتس وی ور وود فوق چیزات وی ور وود اما ماشا وستا جمعیت لب دی دروست سود اداری ماشا تنگ دروست سود بعدی دی خود طبیعت قدیم ماش خوبت مس یه بغضت کینا قدیم دی قدیم دیم خوبت هم دو دیم توتالاشم دی چون نیستم دی چون خود جنگالی نم وود دیوام کد چود دیوام پیده دیوام نیست چود دی قدیم ماش دیگر دی برکت دی شکرت هم نفهمت خوبت هم دی نیست چون ماش تمام ماش بیاد دی همه 20 سال آخر چون دی جنگال هم خوبت نیست چود خود دیم علاج ماش نبود میوه قد خیدو قد ماش چورا نسود نو چورا مسد زمس ماش در کار بود کارتوشکا و میدم کاشتو میدم میگم میدم جمعیت زیاد سود دادین دروندید ست خود رو تیدین ایگنور میشه چی سیت ده جمعیت رو زیاد سد دو طرف خوگنونت رشون خلق درو تید ایگوی طرف شد چی سیت ده ایکرده مزار شریف کابل ایکرده شهرین تو سساب ایک دون در لب خوگنونت رشونیت و آخه است ده تو ایرون رسه لیون بغیر کم فوق خوگنونی کروید ایک دست که تر روسیه روسیه تساوی تر اکاترینبورگ تو تساوی تو فکر کنی دیگر کم چیز واخم مردم بغیر فقط هم تر اکاترینبورگ یادش تو اینجا جای دیگه تنگ شد کار دیگه نیست خلق نوچور شده تر فروخته جای این تیست ایده یک داده ده نورین تر روسیه تر زندگی چگه میشه تر کانادا یگون یک دست که سوده ده میبرن والله شهرین کانادا پومیره په پومیرن دید پومیره پندر پومیره گویند لب درست خدایر شکر دست که تر امریکا چیزی تر امریکا تر توجه که تلیبین پرزیدنتسکی اپرات تر اپرات پرزیدنت تر مشاورین رئیس جمهور پومیره خوشی را گابید خب ایده پومیره در نور تر روسیه زندگی کنین تر کانادا زندگی کنین لپین داد یک دیر قصد سرد ایک دخو تمدن ایک دخو فرهنگ ایک دخو زفت ایک تریوین اما دیو تاریخ ایکو انگلیست باکگراوند بتسلیوین یو ایکو دیو گذشته یو اسکادن یو اس پومیرند ایکو خزریات تا خو تاریخ تنفشن چیز تلیوین لیفت ماشم پومیرین ود خوگنونه ود با تلیوین پومیرینین چندها قومین ود ویف درون رشون بود خوگنونه بود در ویف درون واخه بود ویف درون میگه بود ماشم ادی دستگاه ماشر زمان تانگ شد زندگی ماشر تانگ شد اندویدم تویدم یا تمیده تروید ادیک داد فقط مهاجرت تاریخ فقط این دستگاه داد خب دادینین ماش تاریخی داد دی باید دقت دیفته داده در کور دیف قد ماش ایچ تنگ نکنم تر کانادا شیچ خوگنونی زندگی تسکنیم پومیری زندگی تسکنیم خود تاریخ سنفشین ایچ کانادا ستوی جوی ننجاوین خوش که مثل مردم از دسود ایده ارو تر دست که با مدنیت یک دست که تاریخ دور خلقی افتش تر امریکا مثل دست که چیزی تر امریکا اسید اقلیت قوم من دیده اقلیت مثل وادی صوب نساوین یه چیزت وادی صوب تر امریکا جمعیت قطبی صوب سکن پومیره این چیزت این نیست همو پومیره نوریو تر قصر سفید وقت بده فخر کنین اما ماش وطنین درون ده زندگی سکنم ماش خو تاریخ خو فرهنگ خو زب نقل سکنم الا مردمین شوج دارین او سیپ ساوین است ده خوش ده نکنین دیشه دو لیرو خماش شو بی باش بی پرچیفه دیونجا طریقا آکمیت شکرین حکومت شکرین ایده ارو اوز اکو زیویم فقط باید منغوشت هر چیز استلیوم مگاب فقط نخوشی مگاب قدی کنی اید شرق خصلت خل ایده تیدی است خب دوستین
هرچند و سوال ودت خوش کنه ده نفتین رو چق کنه که ده ورود خوش چو ده نفتیز ده رو چق کنم که ده دوز شبوچسن کریو دیمه یست انشالله نفتیز دشت بعد اگه ارتم یوس از دوستین خوش تکنین نفتی دو برو هایده تنسفود نفر دیدو یا نفتوش دوستین اتشنش خوش سفید ده نفتین لطف کنید ریکوست بوزید رو ورای کرید کارشانه نوشته ده تو نفت نقل که مرحمت کرد باید ریکوست بوزید چون ولی تن چیز درون شکوت نفرود خب دوستان هرچند اگر شد ایده موضوع قطع سوال سوید سوال پیشتین هرچند خواهش کنید نفتین شخص کنید موضوع ده ایگه مثلا خواهشم شده به زیادی کنه بده تاریخ تلودم بده ای تفسیر چی دو و تا انالیز چی دو بس خوشم اکتام بده برادر یک جوان ده یا یاد خو ایما نورث یا شمنی یا یه سال بعد یا 2 سال بعد نوشت نو ده ورو تو تر چیز نوشت یا دست کنیست اوزم من نو گاپین وروش اما من مو گاپین این اصلی تون بیده دی گاپین ما دین حقیقت دی ما دست کن تاریخ باید دست کن تاریخ دی علم دوکم اتنست علم روان مردمین ده نو چیزین بریم نو مطالعه کنیم تکنولوژی در پروتیست باستان شناسی در پروتیست فوق چیزا در علمین در پروتین تاریخ شناسی فقط در بس ارمیده بدرسه وز تمردید میفلوف مده خوفان بشن خوشایجن ممکن ایگه فرود ایگه یخ بیده دفاند لپت بیده دفاند دیجاد ريدي تو فانچن یک دیگر قط باش کنن یک دیگر قط شریک کنن توی ده وردی هم بده ماش مسخوردی تاریخ خور کنن خو فانچن خو جامعه خو مردم فهمونم دیگه اینم مثل خوبت مثل فهم خب دوستین نه جسم نه سوال نه ایچای رو خوش کشته خو فانچن خو اینچن خو شایجن مشقته باش کشت پس شمنی مارن اسید شمنی ماشن مشاهره بومیر شعرین لب مشاند جوان شاعر تماشن یاد در افیر خالدار ناصری شعرین فقط اندیف سازین درون افراج در سازنده این ساز تلیوین شعرین تلیوین لب آدمین رقت ماشند بعد یک دوشنبه تتساید عدالت بیک مش باشن شاعر فقط بفهمم نوش برو سوال تون سفید نوش ادب نوش سوال
دولت بیکی ده دویمین عالی کلیت هذا الشون بدخشون مش بيوتي أرجعين ولا دي تسبين شون بدخشون اللي مسوق من بعد بشوي شارين يفوج وقت ما عشان يفير ذكر زكي فرو شومني أناونس مزنفشت شغنون در مسیر تاریخ مثل اسم أناونس رو اليوم گروه اماهنگی جوانان شغنان مثل است رمچسان وقت کابل وقت دوشنبه کابل وقت 7:30 دوشنبه وقت 8 مسکو وقت 6 ویگا مونریال تورنتو وقت 10 کالگری تابع اطراف شهرین قد 8 ساعت خالدار ناصر افیر مشقده انشالله خوبت ما نوشته ای چیز واقع الهی مسعود یادم تا بعد از اون خویش شده ده اگه سواردی رحمت روشونی که انجام بور ایده روشون زفته شهرین تشوی اقرزوردم اکبر نوشتت دست که یه روزی ستا موشه ارسون سکن تر اقرزو نشتیده و نواردیم نه فیسبوک قطه نه واتساپ قطه برو اقرزو اگه تساشین مقابین که اکبر نوشم بس نواردیم نفهم سلام کنم بده توز اکبر وریم خود قطعه نست چک چک کنم خورو اکبر عرفی یا خب باشن شهری ماشر شوی برو در ماشن مش موضوعين ده مش تاريخ زيف فقط السلام عليكم فرو السلام عليكم حضرت قول فرو السلام عليكم فرو ماشن در رفير ديش صدون نايوب نفهمت خو ميكروفون بدن تو ميكروفون نست خويد وصل مسعود ميكروفون کار نکشت Салам алейкум. سلام عليكم Арчи сам пират присоединиться чисот на биф монд. نايمه پیدا سوسد Аро ичан саволе маки монд дар бораи померичид شچام در بورای پومیرچی دیت نقل چوده تامون در بورای تانی پومیرچی نقل تو ما شرکت تو ترخیتیکتر از غلطه کورم در بورای ستانی منصبول ماشند این پین ستن دادین از وقت قدیم از و دیفند این پراث نیم آورمازدوات ناییتت داشت نیمین دیفند دادین اک دوره سال بدیت جمشه در وایت خو یوی پومیرچی میز دادین کیف دوره مزود و دادین بعد دیف نمیسد فرود مو باور تاریخی قطع دیوان دیو ستانی نپی آورمازدو کورت دیوان درو نپی انویتو کورت نپی میرت نپی اشتارسات نپی اخاشترات بی چیزا دیوان کور نیست دادین دی بالانس دی چی دین داد
دیوین مهموری کورین داد دادن دیویسین بگید ماشخال قید چی دیدن در دقت داد جده تمام تک قدیمات شدین ارچن تما بیاد سری دوستانی کرد قدیمات شدین دوین شده وادی بیرون ست بی برجین نخش تمایی کچی اکوی بستانین دیگه چی اکوی ست قطری جن از تمر گرانت قتل لیو میبنا و شدین از نفهمو میتش تران موزی مادین قوغزه مادین تورگی مادین چیزه نوزم اما ارچن قدیمات چی تر دوز گرانتی وردادم و چی توون از دادم میده ست وی تصور برش تر پالی کنید یدشید و اکوی پینز بیل برکاس قده یو اکوی بستانین ترست روز کنستروکسیون خرف بعد لابین یه خطر می آخر دین دی برو دو دلی حضری ما مردین دی جد محمد یمالی فوت ماسنوس حضری ما architectran دنیور جایزه باشکش من جیر وارد من کرپیچ وارد خوب مدوس تر بیتر بیفته مامین استرانگین ستن چوش ماش سلام حضری ما من لیوان یا محمد یمالی یا فاطمه یا حسن یا حسین ماش چی در 5000 سال اما محمد علی فاطمه حسین ماشم ویس ماش چی درونن خب خفانده دو تمثال دیت سکنم واردیم تمثال وایو تر تفسیر تاریخ دم تفسیر تاریخ دیت سکنم رولوان اوی است دیزیشن جد خوکیتور ماش دو خوکیتورن دقیق ده نفهمم میدید دیدن تفهم تر دیت چی کش چی دو جاتی بود ایده چی دیوسری دادم کشتی اما ماش وارد تفسیر دیکنم بیوان ماش عبادتگاه میسید بود ماش معبد میسید بود دیگه عبادت میسچوش اگه دی با تفسیر میسید کنم خب علی با میده رو مادی میسید یه باوری ده رو ادروز قال اهورا مزدوی ده این قال زیدن چوستری ده تر داد این قال ده پینز ام شوسه پند یا جاویدان زندگی داد این قال وارد تفسیر ده سکن امروز اما از حقیقت دار از حقیقت تاریخ لقداری دادن دی بالانس چی Vågens vi marchen du stenen sitter vi fchadien tama chsite de vi fchina chadien vi tsavor bursh tama tar palitsa kinet iko dishido vi kvidun setat kvidun zorgat kvidun kelandakat sepovchat muskate e vi pinsetant jurist ede architekter e memori de la pushui memorin famchini ki vaqtan bad zamin jombe qadi dastanin de zamin jombe garanti enda ede agar die burjen sani khair زمین جنبه یا خودی برجین سن خیر چه زمین جنبه تا یا برجین تن خیر تادین و برابری اما تا ستانین نایدین دی فتیو ناوچیست دی فت داتا بشه چندی یعنی دیشی رو ویکت بس چوک ندی فنا جوی دو انسان زمین جنبه تسوی تر چیز تر رود بیرسه الروز بیرسه شاستان انجین زمین جنبه ده انجی شاستان و سنجین دیون جا پیوان ستانم ده امیده اگه بیول سنه نه نه تنین گرانتی چوبچین ایده تماش نجات دادی دویم سوال مکی در باره آرامزدو شش چمتلوی جمشید در روایت خو نو تاریخ خته جمشید در روایت خو یوی هزار مزدو وریت وای یوی بعد میز پومیری چید چیدی وار ماش نبردم حکم کنم میده حکمان داد که پومیر چی اما این پومیر چی خصوصیتی هم باید چه سمت تلیوان تفسیر میکنم از وار موز وار خیلی میز دی چید اتی که آرامزدوی زردشتی نوی خودوی فدو آرامزدو پر از زردشته اهورا این خدای ده نلودم نوش روده ایده اوستا قدیم یا بوستون اوستا جدید اهورا مزدا اید خدای لب قدیمه خدایید یعنی ده اید پر از زردشت خدایید اهورا نو خدای نیست یعنی دوره زردشت مترون مثل خدای بود دیجاتم لید ماشا مترو پرست ود خوید ماشا مترایست ود زردشتی هم ماشا چند دنجا زردشتی تر ماش يقدر زادت بزيد مستورون تا يروننسا يقدر دين دي ايش زاتينس دين ذا فرا شوهي جاتي يكا فرا ده يكا توج سوا دي هم يو توجم سليب يا يرونين جديد تمام الوقت تورون يقدر زاد افروسيو تشو يقوم توج جاتي زاد شو تقوم مذهب جات خود دين جات زردوش تمشي واخين على الزيت
سکوی وزیجه لبدیش لبین در یو خیلی خوش لبین لبین در نه یه خیو آنها وجود اوستاین جدیدا لعنت النفرین مسلکش خیانیان سیاپوش کافر از افراسیاب مثل تنادید اتمکی از خوشنه نبودو خلابن خیانیان دادی خوشنان دادی و خیانه نزدی خوشنانیان یا خوشنانی بود یه شاعر ماشن دونیم دودلی قربان یه نوشت کتاب بوغیف گاوره زردشت ممکن این چی تو مونای یا هم نظم پته نوشت یا من دکزات کشتش تو زردشت کوفر قلا بیرن از نام صدش یا من دیزگه غلا جوی به نوی پرزاد ماشم مثالی که بعد من اکسکورس ماشیود دویشتینی که جوی ماشرد یا من پرزاد که من گویو به دنیا ویاتش خب شد چیز دایی ملده دیدم زردشتن به زودگو آذربایجان اما دیگه نبرین دو دسته ایداد پان ایرانستانی که در بین داد روی ماش جویی فقط در تورون یعنی ترک نبرین دو سبوت چی دو دکازات چی دو آخرش چه دیده نظر قطعیت شده نه زردشت اگه بالخرد یا سوخت یا خورزم دیگر جویی نر تولد سلجن یعنی دیگر ارای جوی باینات سوخت از سوخت از خورزم از بالخ دیگر جویی خب پس دیگر جویی نر سوید تولد سلجن زر نیست ده لابلوین دروازه یو تولدش کوفه دروازه لابلوین خونه یو تولدش لابلوین بالخ یو تولدش خب هر چیزی وقت اجران تولدش دیگر جویی تولدش اما گاپی که در دین قبول دین قبول نشده باید اگر در گرشاس قیزت نسوجد و دین چه قبول نسوجد خب مثلا نه این نولان کشید خود زودگان دیده اهو را با کدام سرزمین روان من این نولان کشیدم اوستان ایده خود سرزمین یا خور یا چه قبول به دین نکشید باید تیز از ایدن در غرب ایران تیز درم به دین قبول کنید راسته ده استاد پامیرزاد مثل لفظیدنه خوبنانه تولد سوچ اتی جان دیون گمکی شیج ایده خود زندگین ده اور مزدو تر ایران ساسوچ نو ای چای زردوش تر ایران ساسوچ که وقتند ایران یک شیچی موزات یه تری ساسوچ با وقت به خودگو پکویسته بعد گویده هست آتش کده من وودش خودش که آتش کده است دوی ملت دایی که نوبهار بالخند اما نوبهار بالخند یا بودیسمی وقت نفهمم بله بنده که خو زودگاه چون زودگاه اندیم بزیدش زیدام زودگاه اندیم بزیدش درست هر جور که زودگاه بعد یک دم آتش کده این کوفر قلا پالند و غلای زور و آتش کده میسنیس نه اکوینگ این ماشله و دوشت منی کد موبایل رو یه خوکتو پریزنتاتی زچون بعد داشت گای تاریخ آتش کده هم نیست آتش کده زردشتی ندیم بید نه مترویین مثل آتش کده یا دادین لب چیزین زردشتین از مترویین خورزوخت اوم برشتو آتش کده دادین دیوین زردشتی دون چو دیدم ایده میرند ده مقام اصلا بلا مقام سبب الپاس دید بودی امشو سپند دی شد بدون اگر نه متروین ده مر برابر با اهورامزدا الدين ده مقام بود پاس دید شد مریشت و یا مایس مریشت در نوشت ایواس یشتوین مریا مری واس دیو اهورایی ایواس یزدین ایواس خدایان یو آتش پرستی یونست مقدس بودن یوتس مقدسه قدیمه از مترویز بریدجن اتمکی تلوین ده آتش پرستیت خیر پرستیت اید مو فکره قطعید آتش پرستیت خیر پرستی نبوده تا اید اقدار چیزینی و دیف مقدس تفهمد بغیر مثال زمینت شدست رو در دیگر عنصرین چی طبیعت اینسا دیف قطع یوتس گفت
دو اینجا تا یوت اسکوستونه وین خوبت شود خویو گوما و زید و فق وقتاد یو مقدس بود ای خیرگه از خیر لپر چیز زویسه چود یومس مقدس بود غلط مسول ماشن سا بخیر پیتزا ثير جيتنا لكن أنا دومي تسلي بخير بيتي نه بخير بيتي ثير ما بخیر تقال بدار دی بجینتا نزوی دی ماش چی دیگه померчиться ایچ померчиться نوین چی دیگه به دیو ترخیر پیتیت نیست فقطم باید حکومت اسبن طریقه طرفیت ترخیر پیت ما بده دیون جات زمان یکم وقت ده بجین یا ثیر یا چیز دیگه ترخیر پیت ما یه ده پراست یه فرصت زبان یه معمول گاب ما شنو شتلا مردم هنده بنده ارو تميت علي پرست تميت امام پرست اما اید پرست معنی نفهمید پرست یعنی دوست ما شنو ما شن میمون پرست مردم و میمون ما شن خدای نیست اید لبم رو ما شن میمون پرست یور لبم وطن پرست مای هم پرست رو که وطن ما شن خدای نیست به پرستش که مو جیو جان به بعد فرقین مردم نفهمین دی فرقین نفهمی و بالی بر آتش پرست دمانوی که در آتش دیف خدایی خورشید پرست دمانوی که در خیر دیف خدایی دمانی نیست مقدس مهرب عزیزه و میمون یکو میمون تر ماشچیت عزیزی ماشن بلی و میمون پرست چطور نه در روشید ماشن پرستیش تو دی ماش خدایی دمانی تر نیست دی خطا فهمید خیلی مکیمون دی مسئولین تایور سد یستی چه اگدی قلوق دور خلاق بسیار جوابید مرتضی بودد انشالله یک بار دیگه بیده تو پرزنتاڅه در باره خوبیانی چی در رو بینم ozgal نوشم اون پروستشیش دیسرتاڅه در باره خرق نوشم و اون تایور ده چون انشالله تباد ایلی ایگه دیسرتاڅه در باره خوبیانی چی ایلی پرموی فیرته که نام خو نقلیم انشالله خب سلامت مایل مکجون در پناه خدا بید مولا نگهدار خب دوستان ندمش ورود ازت قل نقلینیم و سوالینیم و هرچنگ از دوستانم با سوال بدارید باید از که خواهش که نشتیده مرحمت تمام خدمتم دم نگویم تمام خب دوستان مولا فقط نتمنی کردون تا یک هفته قلق تمر دیدید سبب